سلام دوستان نهایت عزیز، خدا کنه خوب و صحتمند باشین. امروز میخوایم باز هم ما و شما بتانیم یک پروگرام JDBC نوشته بکنیم. ای که چطور بتانیم از امی تیبل استودنت که ما و شما درش ریکارد انزرت کرده بودیم در اینجا است، ما و شما این دو نام ریکارد درش انزرت کردیم، ای را فچ بکنیم و در پروگرام جاوا ما و شما از او استفاده کنیم. خب بیاین که یک پروژکت جدید بسازیم. پروژکت قبلی ما که بود به نام اپلیکیشن 1 بود، ایران می نوشته میکنم اپلیکیشن 2 بعد از او فینیش قسمی که قبلا دیدیم به می شکل پکیج یک کلاس و این چیزا ساخته شد. در اینجا شما میتونید سورس کد را نوشته کنید. خب یاد گرفتیم. حالا ما شما اولین کار را که میکنیم کلاس را رجستر میکنیم و همچنان درایور را لود میکنیم. برای JDBC ما و شما تا میتونستیم که همین درایور کلاس پیدا کنیم. اینجا مثلا ما از این پروژکت دیگه میگیرم، اینی درایور کلاس بود. شما میتونید از اینترنت پیدا کنین، کپی پیست کنین. من اینو کپی پیست میکنم از این قسمت و در اینجا پیست میکنم. خب این کلاس not found exception رو ترو میکنم و شما try catch برش اضافه میکنیم. استپ اولی. استپ دومی ما و شما چی بود؟ آفرین، connection con equals to none. کانکشن شما ایمپورت میکنین اینجا به خاطر براتون اگر به شرکت هم میشه شما بفهمین java.sql.connection از این ایمپورت میکنین. ببینین اینجا ایمپورت شد. بعد از اون ما شما چی میکنیم؟ کانکشن آبجکت میسازیم. con.drivermanager.get connection. سه پارامتر میخواست. پارامتر اولی چی بود؟ URL چه قسم بود؟ JDBC mysql //localhost 3306. بعد نام دیتابیس. نام دیتابیس ما شما به نام دیمو بود. یوزر که ما شما داریم چی است؟ روت. پسوردش چی است؟ انوری، اما به حروف کوچک. ایران ما شما وقتی کوچ نوشته کردیم یا یک اکسپشن ترو میکنه. کدام اکسپشن هست؟ این نوشته است mysql اکسپشن. میبینین شما میتونین برای زیان کچ کلاس اضافه کنین. هر دویش به همین شکل هم میتونین بگذارین، اما اگر یک جای میخواستین هر دویش هم میتونین یک کچ کلاس هم داشته باشین که کد کمتر شد. خب استپ سومی چی بود؟ که ما شما استیتمنت آبجکت رو بسازیم. چطور میتونیم بسازیم؟ استیتمنت st equals to null. این را هم ایمپورت میکنیم استیتمنت ها. اینی پکیج درست انتخاب میکنیم. استیتمنت ایمپورت شد. اینجا سه استیتمنت. بعد از اون اینجا نوشته میکنیم statement con.create statement. استیتمنت ها ما شما چی کردیم؟ کرییت کردیم. بعد ما شما گفتیم که استپ چهارمی چی است؟ ما شما باید یک کوری نوشته کنیم. ما میخوایم تمام ریکاردهای تیبل استودنت فچ بکنم. پس چی نوشته کنم؟ select star from student. این تمام ریکاردها رو برام میده. درست؟ حالا میتونیم این رو اکزیکیوت کنیم. چطور اکزیکیوت میشه؟ st dot به خاطر dml data manipulation language ما شما چی استفاده میکنیم؟ اکزیکیوت اپدیت. به خاطر data retrieval language یا select ما شما چی استفاده میکنیم؟ execute query. ببینین execute query return type چی است؟ result set است. خب query را برش چی میکنین؟ پاس میکنین. ای با ما شما چی ریترن میکنه؟ یک result set. ما result set را اینجا نوشته میکنم result set یک آبجکت میخوایم دکلیر بکنم rs equals to null. این result set هم شما باید import کنین. بالا ازی کلیک کنین، بعد ازی import بسازین. در اینجا میشه که نوشته کنین rs equals to چیزی که از این کوری به دست آوردیم اون تمامش در اینی ریزل ست چی میشه؟ ذخیره میشه. خب حالا چطور میتونیم دیتا را فچ کنیم؟ این خیلی مهم است. شما فچینگ دیتا تا این قسمت ما شما در پروگرام در ویدیوهای قبلی دیده بودیم، در پروگرام قبلی هم کار کردیم. این مهم است. ببینین به خاطر فچ کردن دیتا، چون ما شما نمیفهم در اونجا 2 ریکارد است، 10 ریکارد است، 20 ریکارد است، چند ریکارد است. به خاطر ازی یک متد وجود داره rs.next چی کار میکنه؟ این ریترن میکنه بولین. چک میکنه در ریزلت ست آیا رو وجود داره یا نه. اگر رو وجود داره true ریترن میکنه،
اگر وجود نداره فالس. باز میبینه او رو که ریترن کرد، باز میبینه که روی دیگه وجود داره یا نه. هر قدر روهایی که وجود داره، مثلا اگر 5 رو وجود داره، روی اول چک میکنه رو وجود داره، ریترن ترو، او رو فچ میکنه. باز چک میکنه در ریزلت ست روی دومی وجود داره، بله ترو ریترن میکنه. سومی، چهارمی، پنجمی، وقت پنجمی رسید تا پنجمی ریترن کرد، باز میره در ریزلت ست چک میکنه آیا رو وجود داره، نه خیر وجود نداره. بر ما چی ریترن میکنه؟ فالس. وقتی فالس ریترن کرد دیگه وایل لوپ هم چی میشه؟ وایل لوپ هم استاپ میشه و اکزیکیوشن از وایل لوپ بیرون میشه. خب ما و شما چطور میتونیم از ریزلت ست دیتا رو فچ کنیم؟ خب ما و شما اینجا انواع دیتا رو از دیتابیس میفهمیم. ببینید این اینتیجر است تایپش، این استرینگ است تایپش، یا هم استرینگ است تایپش، چون ما و شما ورکر گرفته بودیم. میره نوشته میکنیم اینتیجر id. چطور بگیریم دیتا را؟ rs.getEnd rs.getEnd از ریزلت ست بر ما بده اینتیجر int سایز. بعدا در اینجا شما نام کالم نوشته میکنین، نام کالمی که در دیتابیس است، از کدام کالم دیتایش میخواین؟ id. پس در اینجا شما نوشته میکنین id. به همین شکل، به همین ترتیب string name rs.get name تایپش چی است؟ تایپش string است، پس get string. نام کالم در دیتابیس چی بود؟ ما شما name داریم، پس در این صورت در اینجا ما شما باید چی نوشته کنیم؟ name. string number rs.get string تایپ نمبر هم ما شما ورکر گرفته بودیم، از این خاطر string نوشته میکنیم. در اینجا شما ببینید نام کالم چی است؟ فون. پس شما در اینجا هم نوشته کنین فون. حال ما شما دیتا رو به دست آوردیم، فقط نیاز است که دیتا رو باید چی بکنیم؟ دیسپلی کنیم. این دیتا رو چه قسم کنیم؟ دیسپلی بکنیم. چطور میتونیم این دیتا رو دیسپلی کنیم؟ میتونین شما نوشته کنین system.out.println. در اینجا شما میتونین اینا رو دیسپلی بکنین. من اینطور دیسپلی میکنم id پلاس میخوایم که یک تاب فاصله بیده باشه /t. ما شما ایره خواندیم C++ هم است، C هم است. بعد از اون مثلا ما میخوایم که اینجا نیم باشه، باز همراهش کنکاتینیت بکنین، باز یک /t بباشین پلاس آخرش ما شما داریم فون پلاس فون. خب فون نیست، نمبر است، ببخشید نام وریبل نمبر است. حالا ما شما دیسپلی کردیم، میخوایم که رن بکنم. باز یک بار تشریح میکنم. ببینید ما شما درایور رو لود کردیم، اما فکر کنم درایور رو رجیستر کردیم، لود نکردیم. در اینجا پیش ما درایور اضافه نکردیم. صحیح. اینی پروژکت قبلی رو من کلوز میکنم. ببینید شما اگر در اینجا لایبرری برید، فقط اینی جاوا رو داره، ما شما درایور اضافه نکردیم. پس شما میتونید درایور اضافه بکنید. خب ببینید درایور هم اضافه شد حالا به پروژکت ما. خب لود رجیستر شد، کانکشن ساختیم، استیتمنت آبجکت ساختیم، بعد از اون کوری رو دیزاین کردیم، کوری رو اکزیکیوت کردیم و دیتایی را که فچ کرده بودیم توسط وایل لوپ با کمک وایل لوپ رو چی کردیم؟ دیسپلی کردیم. تمام دیتا در ریزلت ست ذخیره میشه. از اون ریزلت ست ما و شما هر کالم جدا جدا میگیریم. کالم ایدی در اینجا ذخیره شود، کالم نیم در اینجا ذخیره شود، کالم فون در اینجا ذخیره شود. با یک بار اکزیکیوت شدن ای وایل لوپ یک رو بر ما فچ میشه، ما میگیریم. صحیح. بار دوم روی دوم، بار سوم روی سوم. به همین شکل تمام ریزلت ست دیتایش میه و در اینجا دیسپلی میشه. توسط چی میشه؟ دیسپلی میشه. ما و شما همچنان باید چی داشته باشیم؟ فاینلی بلاک. آفرین. در فاینلی بلاک باید تمام چیزها را بسته بکنیم. قبلا گفتیم که اپساید داون یا از پایین به بالا بسته میکنیم. اولین آبجکتی که است از پایین به بالا ریزلت ست است، بعد استیتمنت است، بعد کانکشن است. به شکل ما شما بسته میکنیم. اول ریزلت ست، بعد از او استیتمنت، بعد از او هم کانکشن. خب قبلا گفتیم که اینیا که اصلا
اسکیول اکسپشن ترو میکنه، ترای کچ برش اضافه بکنین. دودانه را هم از اینجا شما میتونین کت بکنین. کت میکنم کنترل اکس و اینجا شما پیست کنین دیگه ایرر شما ندارین. خب ما شما به این شکل نوشته کردیم. حالا این پروگرام رن میکنم ببینیم که آوتپوتش چی میشه. ببینید در اینجا ما شما ریکارد به دستار سعد، علی یام نمبر تلفن 101 احمد و یام نمبر تلفن. این چیزا ما شما چی کردیم به دست آوردیم. اگر شما میخواین کم دیگه بهترتر شما میتونین در اینجا اینی 300 کپی بکنین در این قسمت اول تا می کالم ها کم به ما شما چی شوه. در اینجا ما میخوایم که بیایه، ما میخوایم به این شکل اینجا بیایه آیدی یا اگر ایتو نوشته کنیم خوبتر خود بید آیدی و همراهش در اینجا نوشته کنیم نیم، با جایش اینجا نوشته کنیم فون. حالا اگر رن بکنین در بالایش ما آیدی نیم شناخته میشه یا آیدی است، این نیم است یا فون است. حالا بهتر شد. این ما شما یک 300 اضافه کردیم. خب انشالله در ویدیو بعدی میبینیم. تشکر.